ببخشید یادم رفت بهش بگم. سلام. میتونم بیام داخل؟ بفرمایید آقا شهر. سرتون چی شده؟ تصادف. ما موتور سوارا تصادفای کوچولو موچولو زیاد میکنیم. بفرمایید. بشین. الان براتون چای میارم. چای. من درست میکنم. نه. تو نمیخوای. از دست تو چای نمیخوای. شکر؟ یه قاشق. ممنونم. شکر؟ من نمیخورم. باید بخوری. تو که میدونی شکر نمیخورم. نره. میدونستم درست. میدونی چیه آقا شهریار؟ وقتی من اینو دوست داشتم و وقتی این منو دوست داشت، قد من 6 فوت، گردنم صاف. آخه زن که وفادار باشه مرد شق و رق را اینطوری. ولی آقا شهریار الان قدم کوتاه‌تر شده. چند روز حس میکنم اینه یه موش میمونه. راحت زیر پای همه له میشه. این رابطه زن و مردم عجیب آقاشه. اگه زن نگاش فقط به تو باشه تو رو خدا میکنه. اگه نگاهشو ازت برگردون از خدا هم جدات میکنه. من غم شما رو درک میکنم آقا دانیال، ولی الان زمونه عوض شده. این چیزا پیش میاد. دخترها بعد از این که میرن حس میکنن عشق اولشون یه تصمیم غلط بوده. اون موقع ما مردا باید کمکشون کنیم. باید مثل شما با بزرگمنشی راهیشون کنیم. راهیش که دارم میکنم. طلاقش هم دادم. واقعا عالی؟ اینو نگو آقا شهر. اسم میکنم عالی یه کلمه پیش پا افتاده است که همه جا هدرش میده. رفتن تو خونه فرو ریخته یه نفر و جواهراتش رو دزدیدن نمیتونه عالی باشه. من میرم تو اتاق. چطور میتونی بری تو اتاق؟ پروانه رهایی از اتاق گذاشتم کف دسته. تو نمیتونی بری اونجا. خب داشتم چی میگفتم آقا شهریار؟ نمیدونم، یه چیزی میگفتی.
شما داشتی میگفتی مردا باید کمک کنن به اون دخترایی که میخوان از چنگال عشق اولشون فرار کنن. اونهایی که بعدا میفهمن تو انتخاب اولیشون اشتباه کردن. پس یادت باشه آقا شهر، من کمک کردم. وسایلش هم بسه. ایناش. الان دیگه به جز روحام اینجا هیچ چی نداره. کاش چاییتون رو میل کنید آقا شهر. نه ممنون. تو هم نمیخوری؟ نه. پس برو دیگه، چرا اینجا وایسادی؟ भूल जाने का हुनर मुझको सिखाते जाओ بیا تا دم در میبره. जा रहे हो तो بیا. सभी नक्श मिटाते जाओ بیا دیگه آقا شهر. حالا ساعت 9 یا 2 چه فرقی میکنه؟ चलो रस्मन ही सही मुड़ के मुझे देख तो लो तोड़ते तोड़ते ताल्लुक को निभाते जाओ ظاهر تو حرفات نشون میده تاجر باهوشی هستی. ولی پیشنهادت برای تا اینجا رسیدن عجیب. برای این دختر دوزاری میخواستی بهم 50 میلیون بدی. फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा कभी कभी ये मुझे सताए कभी कभी ये रुलाए